تو اصلا مگه میدونی عزت چی هست؟ به ذهنتم خطور نکنه که دخترم هیچ وقت پاشو بذاره توی زندگی تو. دم خروس بالاخره بیرون زد. پس این همون قضیه ای بود که از من مخفیش میکردی. ولی آخرش جلوی همه آبروریزی شد. تو هیچی نخوردی لیلا؟ به مامان بگم؟ مثلا پاتختیمون بود. چقدر برنامه ریخته بودم. اون برنامه‌ای که برای کلیپ داشتم، اون ویدیو پروژکتوری که سفارش داده بودم، نوازندگی برای دختر خاله ها، برنامه رقصشون، همش همونطور بود. همه رو ول کردیم و همه رفتن و ما اومدیم اینجا. متاسفم اگه سر این ماجراها اذیت شدی. فقط همینو داری بگی؟ اذیت؟ این چیزا تو زندگی فقط یه بار اتفاق میفته. خواهرت همه برنامه هاشو گذاشته بود که وسط مراسم ما انجامشون بده. نمیتونست بذاره بعد از مراسم ما فرار کنه. ببین لیلا، من قبول دارم که اون با تو هم درست رفتار نکرده. قبول داشتن تو چه فایده ای داره؟ میتونی رویاهامو به هم برگردونی؟ میتونی رویاهایی که نصف کارمون رو کامل کنی؟
برای اتفاقی که افتاده نمیتونم کاری بکنم، ولی بهت قول میدم همه سعیمو بکنم که دیگه اذیت نشی. دیدم تا حالا چقدر خوشبختم کردی. انگار نه انگار یه تازه عروس اومده تو خانواده‌تون. حتی یه استقبال درستم ازم نکردی. فقط لاف خوشبخت کردن رو میزنی.